تفسیر قرآن کریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بعدد ما احاط به علمه. اللهم صل علی محمد و آل محمد. الهی انتقنی بالهدى و الهن التقوى. سر سفره قرآن آیه به آیه میشنویم و هر آیه چند دقیقه تفسیر میکنیم. از اول قرآن شروع کردیم، به جزء 27 رسیدیم، اون هم پایان جزء 27. یکی دو تا آیه دیگه بخونیم، جزء 27 تمامه. سوره حدید هستیم، آیه 28 بشنوید. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و آمنوا برسوله یؤتکم کفلین من رحمته و یجعل لکم نورا تمشون به و یغفر لکم والله غفور رحیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، تقوا پیشه کنید، به رسولش ایمان بیارید. دو بهره به شما داده میشه، دو سهم داده میشه، دو سهم از رحمت به شما داده میشه. اگر شما اهل ایمان و تقوا باشید، خدا نور بهتون میده که تو بنبست نمونید، به درد چه کنم گرفتار نشید. وقتی که همه قلبها هم کج میده و همه خوابش برده، همه دلها مرده است، دل شما بیداره، راهو گم نمیکنید. یجعل لکم نورا تمشون به. علاوه بر هم اینا، خدا شما رو میبخشه. خدا غفور و خیلی بخشنده است، خیلی مهربانه. یا ایها الذین آمنو میشن ربطی به آیات قبل داشته باشه، چون آیه قبل مربوط به پیروان عیساست که ای کسانی که پیرو عیسی هستید، تقوا داشته باشید، ایمان بیارید به رسول، دو سهم دارید. یعنی اگر حق روحانیت رو انجام دادید، از دنیا دل کندید، دنیا پرست نبودید، به پیغمبر اسلام ایمان آوردید، دو تا ثواب دارید. یه ثواب اینی که به پیغمبر حضرت عیسی ایمان داشتید و حق رهبانیت انجام دادید، روحانیت رو. یه سهم اینی که پیغمبر اسلام کردید، به پیغمبر اسلام ایمان آوردید. اگر مربوط به آیه قبل باشه، میشه مستقل باشه که یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله و آمنوا برسوله. کسانی که به خدا ایمان دارید، لازمه ایمان تقواست. کسی که ایمان رو به خدا داره باید پروا کنه، حرفای خدا رو گوش بده، خلاف رو انجام نده. و آمنوا برسوله، باید کلمات رسولم و سنت رسولم بپذیرد. اگر این کاری کردید، یؤتکم کفلین من رحمته، دو کفل یعنی دو سهم دارید، یکی نور باطنی، یکی مغفرت. کفلین من رحمته و یجعل لکم نورا تمشون به. خلاصه یا میگه ای مؤمنین، یعنی ای مسلمان ها، ای اسلامتون عمیق‌تر کنید، یا میگه ای مسیحی ها، به پیغمبر اسلام ایمان بیارید. اگر این کار بکنید، دو تا بهره دارید، بهره ایمان، بهره تعمیق، بهره ایمان به عیسی، بهره ایمان به پیغمبر. خب لازمه ایمان تقواست و همواره باید ایمان خودمون رو عمیق‌تر کنیم. هر یک از ایمان و تقوا سهمی از رحمت داره. آمنو به رسوله میگه اتقوا الله و آمنو به رسوله یؤتکم کفلین. تقوا داشتن سهمی دارد، ایمان هم سهمی داره. اگر آمنو بودید، اتقوا هم بودید، این دو سهم خواهید داشت. مؤمن معصوم نی، ولی خب گاهی گناه که میکنه با سپر تقوا میره جلوش. یجعل لکم نورا، این قصه یجعل لکم نورا جای دیگه هم اومده که مثلا فرماد که یجعل لکم مخرجا. اینجا میگه یجعل لکم نورا، جای دیگه میگه یجعل لکم مخرجا، یعنی راه خروجی براتون میذاره، یعنی تو بنبست نمونید. یجعل لکم فرقانا، یعنی یک نگاهی به شما میده که حق و باطل رو تشخیص میده. ستاش هم یکیه، یعنی قدرتی پیدا میکنید، حق و باطل رو تشخیص میدید، از بنبست بیرون میایید، نور پیدا میکنید. این اثر تقواست. چون آدم با تقوا دیگه تعصب نداره، قبیله من، نژاد من، خودش هم نمیبینه که میگه من خوشم میاد، من بدم میاد، میگه حکم خدا چیه. وقتی آدم هوس های خودش رو گذاشت کنار، هر هوس های دیگر هم رد که، حقو میبینه. این که ما حقو نمیبینیم به خاطر اینکه خودمون رو میبینیم. چون خودمون رو ببینیم، پا رو خودمون نمیذاریم، با میسیم. کسی سوار اسب بود، رسید به یک نهر آبی. نهر آبم کم آب داشت،
اسب میتونست از تو آب بره. آمد وایسید، هرچی این صاحب از شلاق زد افسار کشید دید نمیره. یه نفر صحنه دید، گفت چته؟ گفت میخوام از تو آب رد شه، آب کمه، اسب میتونه از تو رودخونه بره. بیل وایسیده، گفت یه بیل بردار آب و گلی کن، اسب میره. این صاحب اسب بیل برداشت آب و گلی کرد و اسب رد شد. گفت خدا پدرتو بیامرزه، دلیلش چی بود؟ گفت دلیلش بود که اسب تو آب که تمیز بود، اسب میامد نگاه میکرد تو خودش، اسب خودش تو آب میدید و کسی که خودشو ببینه پارو خودش نمیذاره. هر که خودشو ببینه پارو نفسش نمیذاره وامیسته. ما گاهی وقتا تعصب داریم، او به من فحش داد، خب حال ببخشش تمومش میره، ببخشش تمومش میره. من گفتم باید عملی بشه، خب حالا خدا هم یه حرفای زده عملی نشده، یال خدا که اتا به من برخورد و الکاظمین الغیظ، برخورد بدی کرد و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، دریوری گفت و اذا مروا باللغو مروا کراما، لغو گفت با کرامت رد شد، جاهل بود با مسالمت از کنارش رد شد. اگر تقوا داشته باشید فرمان خدا رو انجام بدید، تو بنبست نمیمونید. همینا که تو بنبست موندن به خاطر که میخوان خودشون راضی کنن گیر میکنن، میخوان همسایه‌ها و دوستان و حزب و سازمانشون راضی کنه میمونه. اگر همه رو دور ریزیم، قل هو الله احد، خدا یکیست، یا سریع رضا، زود راضی میشه، قد تبین الرشد من الغی، قل الله ثم ذرهم، بگو خدا باقی بریز دور. ای کسانی که ایمان آوردید، اگر تقوا داشته باشید، یعنی هوای خودتون، هوای نفستون، هوای نفس خودتون و هوای نفس دیگران رو بذارید کنار، هر چی خدا گفته انجام بدید، شماها دو بهره دارید، عرضتون دو برابر میشه و برای شما خدا نوری قرار میده که تو جامعه با اون نور حرکت میکنید. سیاستتون بر اساس نوره، اقتصادتون بر اساس نوره، روابط خانوادگی، معاشرت، همه با نور قرآن، با نور فرمان خدا هدایت میکنید. تو بنبست نمونید. نتیجه هم میشه که خدا شما رو میبخشد و خداوندم بسیار رؤوف و بخشنده است. خدا تو رو به حق محمد و آل محمد از اون ایمان ها و از اون تقواهایی که نتیجهش ای باشه که یزجعل لکم نورا، در سایه اون ایمان و تقوا به ما نور بدی، دید بدی که قاطی نکنیم، گم نکنیم، به درد چه کنم مبتلا نشیم، تو فتنه ها بصیرت داشته باشیم، اون چنین نوری را برای همیشه به همه ما در سایه ایمان و تقوا مرحمت بفرما. و السلام علیکم و رحمت الله.